چرا امیرالمؤمنین رو رها کردن رفتن سراغ دیگری؟ این رو خود امیرالمؤمنین سلام الله علیه این رو مفصل آورده مطرح کرده، دیگه احتیاج به توضیح ما نیست. مسند ابویعلا در جلد اول. رسول اکرم امیرالمؤمنین رو دید گریه کرد. امیرالمؤمنین چرا گریه میکنی؟ فرمود ضغائن فی صدور اقوام، کینه هایی در سینه یک عده‌ای را میبینم، این کینه ها بعد از من به منصه ظهور خواهد پیوست. شما ببینید مثلا به عنوان نمونه شواهد تنزیل حسکانی نمونه من میارم در جلد اول با تحقیق جناب آقای محمودی رضوان الله تعالی علیه، روایت هم معتبره. رسول اکرم وقتی در قدیر میخواست ولایت علی را مطرح کنه ابا داشت. چرا؟ فرمود و ما منهم رجل الا وقد وتره ولیهم، هیچ کدامی از این قریش که دور بر من هستند نیستند مگر اینکه امیرالمؤمنین یکی از کسان اینها را در جنگ ها به درک واصل کرده و اینها این کینه ها را بعد از من اظهار خواهند کرد. صدیقه طاهرم در یکی از خطبه هاش فرمود این علی را خانه نشین کردن، تن به خلافتش ندادن، اینها انتقام شمشیر بران او را دارن میکشن.